درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. در خدمت جناب شهرام سنجابی گرامی هستم با 16مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان. ما تقریبا در برنامه گذشته فرجام افشارها رو دیدیم که چه بلایی به سرشون اومد، چه اتفاقاتی براشون افتاد و حالا میرسیم به فکر کنم زندیه، میرسیم به اینکه چطور کریم خان زند به قدرت میرسه در ایران و چه اتفاقی برای اونها میفته. میریم پیش شهرام جان تا بشنویم این داستان از ایشون. شهرام جان درود بر شما. درود بر شما افشین نازنین و درود بر همه بینندگان و همیهنان عزیز و که در واقع در کانال شما برنامه ما رو دنبال میکنن. سپاسگزارم. این برنامه خیلی هم مورد توجه قرار گرفته شهرام جان. من خیلی خوشحالم که این کار داریم ما انجام میدیم. خیلی ممنونم از شما که به هر حال این نتیجه تحقیقات تو اینجوری در اختیار همه میذاریم. متشکرم ازت. میریم تا گوش میکنیم به صحبت شما. خواهش میکنم. توی برنامه قبلی در واقع فرجام کار نادر رو صحبت کردیم که به نوعی اگه بخوایم از لحاظ فرجام کارش ببینیم چه نتایجی برای ایران داشت، میشه گفتش با خسرو پرویز مقایسه کرد. همونطور که در واقع قتل ناجوانمردان خسرو پرویز دوره ای از جنگای داخلی درون درباری بیشتر و اضمحلال ایران رو در واقع شکل داد، شوربختانه قتل نادرم یه همچین سرانجامی داشت. یعنی تعداد مدعیان زیادش پیدا شدند و متأسفانه در اون فضایی که میشه گفتش که حالت خانخانی شکل گرفته در کشور، ایلات متعددی هستن، حالا ایلات ترک، ایلات لور، بختیاری و غیر ذالک، حتی افاقنه‌ای که در آذربایجان مستقر شدن، اینا هر کدوم برای خودشون ادعای سلطنت دارن. این وسط اصلا نه ایرانی معنی داره نه چیزی، فقط در واقع ایران مانند یک سفره بدون صاحبی است که هر کس میخواد سهم بیشتر از این سفره رو برای خودش برداره. شاید میشه گفتش که وضعیتی مانند ایران امروز هستش که حالا در جمهوری اسلامی هر کسی یک باندی درست کرده برای خودش و سعی میکنه غارت بیشتر از ایران انجام بده و ما شاید حالا حالت شدیدترش رو بعد از اعلام مرگ سید علی خامنه‌ای در ایران ببینیم که چگونه مدعیان قدرت در اونجا به جان هم خواهند افتاد. به هر روی ما بعد از قتل نادر خب مثلا یکی از نزدیکترین افراد بهش احمد خان عبدالی بود که معروف شد بعداً به احمد شاه درانی. همون فردای بعد از قتل اصلا در واقع سفره خودش رو سوا کرد، خیلی تاخت به افسران و سرداران نادر، اونها رو نمک نشناس و بی‌معرفت خطاب کرد و در واقع لشکر خودش رو برداشت و همه رفتن به سمت هرات و در اونجا هم یک حکومت به نوعی میشه مستقل ایجاد کرد و پایه‌گذار جدایی افغانستان از ایران شد. احمد شاه درانی آمد و قسمت پنجاب و سند را هم اضافه کرد و میشه گفتش که یکی از باشکوه‌ترین پادشاه مستقل افغانستان همین احمد شاه درانی بودش. خب شاهرخ میدونیم که داستان بچهای نادرشاه گفتیم چه بلایی سرشون اومد و شاهرخ ماند در خراسان. محمد حسن خان قاجار هست مدعی بعدی. قاجارها گفتیم یکی از ایلاتی بودن که یکی از ارکان مهم قزلباش رو شکل میدادن. زمانی در آذربایجان بودن، زمانی شاه عباس اینها رو به سمت قفقاز و گرجستان روند که بردن اونجا مستقر بشن. خب گیورگی ساکاتزه سردار معروف گرجی اینها رو به نوعی از اونجا راند و اینها آمدن کم کم به سمت استرآباد و در اونجا مستقر شدن و یکی از اینها معروف فتحعلی خان قاجار که سپهسالار شاه طهماسب شده بود، بعدها در زمانی که خب نادرشاه داشت کارش بالا میگرفت، میشه گفته که با سیاست و تدبیر نادر و به دستور شاه طهماسب دوم کشته شد و پسرش محمد حسن خان در واقع همیشه مترصد فرصت بود تا به نوعی هم انتقامش رو از نادرشاه بگیره. درگیرم شد چند بار ولی شکست خورد و بیشتر در میان ترکمنها در ترکستان زندگی میکرد و وقتی که خبر قتل نادر رو شنید این
به سمت جنوب آمد، برگشت به همون منطقه خودش استرآباد و سعی کرد با جمع جور کردن طوایف مختلف ایل قاجار دوباره دست بیاندازه به سمت قدرت. یک مدعی دیگر که این وسط پیدا شد فردی بود به نام آزادخان افغان. این آزادخان افغان هم ماجرای جالبی داره. این در واقع از معاون ابراهیم شاه بود. ابراهیم شاه که صحبتش رو کردیم قسمت قبلی، در تبریز این مستقر بود. زمانی که ابراهیم شاه آذربایجان رو تبریز رو ترک کرد برای درگیر شدن با عادل شاه و بعد هم که میدیم اونجا توی چه ماجرای کشته شد، این فرصت رو غنیمت شناخت و همراه با افاقنه‌ای که با همین افغانه قلجایی هم بودن، یعنی از داردسته همین محمود افغان بودن، در آذربایجان برای خودش یک حکومتی به راه انداخت. حتی رفت با ایراکلی هم درگیر شد. ایراکلی که گفتیم از سرداران نادر بود، همزمان شاه منطقه کارتلی و تفلیس و گرجستان بود. رفت حتی با اونجا خیلی هم کشتار زیادی هم انجام شد. آخر سر به هیچ جایی نرسید و یه توافقی کردن که همین مرزهای ارس رو به عنوان در واقع مرزهای بین حالا محدوده حکمرانی ایراکلی و یا گرجستان و به اصطلاح آذربایجان همین آزادخان در واقع تعیین بشه و میشه گفت اولین بار در تاریخ اینجا به صورت مشخص ارس به عنوان که مرز تعیین میشه در زمان همین آزادخان افغان هستش. بعد این آزادخان افغان چندین بار با محمد حسن خان قاجار درگیر میشه، شکست میخوره، میاد با کریم خان یکی دو بار این شکست میده کریم خان، ولی آخر سر کریم خان به کار این پایان میده. حالا بهتون میگم داستانش به چه صورت هستش. و جالب این در زمان انعقاد صلح با ایراکلی خواهر ایراکلی رو به همسری میگیره، یعنی ازش تقاضا میکنه برای صلح خواهرش رو بهش خواستگاری میکنه و به اصطلاح این خواهر ایراکلی میشه همسر آزادخان افغان. حالا بهتون میگم در ادامه چه سرانجامی داره. خب یکی از مدعیان هم ایشون هستش و از مدعیان دیگه علی مردان خان بختیاریه. اصلا کسی که به نوعی میشه گفتش که پایه های قدرت کریم خان رو در واقع شکل میده همین علی مردان خان هستش. حالا ببینیم به چه صورتی این ماجرا اتفاق میفته. بر روی کریم خان از اصالتا از طایفه نام زند هستش، گویا از شاخهای لک هستن. لک هم گویا هم لورا هستن و هم کردها، گویا اینا در واقع طوایف ترک هم با اینها آمیزش کردن، چون اصلا نام پدر کریم خان ایناخ بود. ایناخ اسم ترکی هستش و دوره میشه که نادرشاه که درگیر شد با بختیاری‌ها و زندها، گروه اینها رو برد به منطقه درگز در خراسان و در اونجا اینا رو نگه داشت. بعد از مرگ نادر در واقع طایفه زند از کریم خان که به نوعی میشه گفت از سرداران نادر هم بود، درخواست کردن که رهبری در واقع طایفه زند رو به عهده بگیره و اینها رو برگردونه به زادگاهشون که در منطقه ملایر بود. در واقع اینا اصالتا زندها کارشون شبانی بود. در دامنهای زاگرس بین منطقه بین کوههای زاگرس و شهر همدان اینا دامداری میکردن به صورت کوچنشینی که نادر اینها رو آوردش بود اونجا و اون زمان کریم خان مربوط به کریم توشمال. کلمه توشمال هم در واقع یک واژه اصطلاحی مغولیه، به کسی میگفتن که مأمور جمع‌آوری مالیات از سمت پادشاهه. چون حالا ایشون از طرف نادرشاه حالا بزرگ خاندان زند شده بود، سردار بود، این لقب توشمال رو هم بهش داده بودن، یعنی بهش کریم توشمال صداش میکردن. به هر حال ایشون میره به اون منطقه خودش برمیگرده، شروع میکنه حالا توی سرکان رو میگیره، همدان رو میگیره به قلمرو خودش و منطقه اردلان رو. اردلان که وقتی میگیم صحبت کنیم اردلان، احتمال نام خاندان طایفه معروف اردلان رو میشنیدید در کردستان و این منطقه کردستان رو در اون زمان اردلان مینامیدند و اونجا هم در واقع تحت اختیار خودش میگیره و یکی از خانهای بختیاری به نام علی مردان خان این وسط در واقع هوس پادشاهی به سرش میزنه و حمله میکنه به اصفهان.
اصفهان که خب اون زمان دست یک اتفاق بختیاری هستش به نام ابوالفتح خان. حالا ابوالفتح خان کیه؟ ابوالفتح خان در واقع شاهرخ افشار به عنوان در واقع حاکم خودش حکومت اصفهان رو به ابوالفتح خان داده بود. علی مردان خان هم چون از بزرگان بختیاری بود خیلی این قضیه براش گران اومده بود، یعنی یه جوری حسادت میکرد که چرا مثلا منو نذاش اونجا، اینو گذاشت و به اصطلاح سر به شورش گذاشت، حمله کرد به این ابوالفتح خان و شکست خورد و رفت از همین کریم توشمال کمک خواست که بیا با هم بریم و چنین کنیم و چنان کنیم و اینا با هم متحد شدن و دوتایی با هم حمله کردن به اصفهان و شهر رو گرفتن و ابوالفتح خان هم تسلیم شد. وقتی که تسلیم شد اینا با هم یه قرار گذاشتن، گفتن آقا چیکار کنیم؟ گفتن رفتن یه آقایی رو آوردن به اسم یه میرزا ابوتراب نامی بود، نوه دختری شاه سلطان حسین. اینو گذاشتن به عنوان شاه اسماعیل سوم به عنوان پادشاه. علی مردان خان گفت من نایب السلطنه باشم، جناب کریم خان شما به اصطلاح سپهسالار باش، فرمانده کل قشون باش، این ابوالفتح خان ما هم به اصطلاح کلانتر یا والی اصفهان باشه. با هم دست گذاشتن رو قرآن، قسم خوردن که آقا ما تا آخر رو نگه می‌داریم و اگر یکی از ما این گذاشت زیر پا، این توافق گذاشت زیر پا، اون دوتا دیگه باید بر علیهش در واقع اقدام کنن. خب حالا این توسل به صفوی چی بود داستانش؟ توسل به این نوه شاه سلطان حسین، این ماجراش به این علت برمیگرده که صفوی ها بعد از 200 سال حکومت و شیعه شدن قسمت بزرگی از مردم ایران در واقع یک مشروعیت خاصی داشتن و حتی یکی از مسائلی که باعث ضعف حکومت نادر شد زمانی بود که پسرش رضا قلی میرزا، زمانی که نادرشاه در سفر به هند بود، از ترس مردم، از ترس اینکه مثلا طرفداران صفوی ها رو به قدرت برگردونن، این صفوی ها رو قتل عام کرد و این باعث شد که مشروعیت نادر پیش مردم از بین بره. با اینکه نادرشاه فتوحات زیادی کرده بود، ایران رو دوباره جمع کرده بود، حتی آمد 3 سال هم مالیات مردم اون زمان بخشید، ولی هنوز برای خیلی قابل قبول نبود و ما دیدیم خیلی از شورش‌هایی که در خوزستان بین اعراب خوزستان روی میده، حتی بلوچ‌های مثل همین دوست محمد خان، در واقع اینا هم بعضیشون بحث شیعه‌گری بود، بحث تعصب بود که به صفویه داشتن مثل اعراب خوزستان، یه سرش بود هم مثل دوست محمد خان بلوچ. اصلا دوست محمد خان بلوچ چه مسئله رو مطرح میکنه؟ اینو من تو برنامه قبلی هم گفتم خدمتتون. برمیگرده آقا شما با 5000 تا خانواده افشار ادعای پادشاهی داری، من پشت سرم 80000 تا خاندان بلوچه، یعنی میگفتن دلیلی نداره تو بیای پادشاه بشی. این طرز تفکرش این بود و حتی دیدیم زمانی که نادرشاه در جنگ با عثمانی‌ها هستش در عراق، اینا اصلا بدون توجه بحث مصلحت ملی و اینکه آقا ما جنگ با بیگانه هستیم، شروع میکنن مناطق جنوب کشور رو به شورش میکشن که نادرشاه مجبور میشه برگرده و حتی در شهر هویزم کشتار خیلی زیادی انجام میده از سر خشم که خب من دارم با اجنبی دارم میجنگم، شما از پشت به من خنجر میزنید و خیلی از اعراب هویزه رو کشت و میدونیم که با خودم دوست محمد خانم در واقع چه معامله هم انجام داد. به هر حال این ماجرای نبود مشروعیت در بین مردم، این همیشه باعث شدش که شورش‌های متعدد اتفاق بیفته. همین ماجرا هم ادامه داشت، یعنی می‌دیدیم که بعد از مرگ نادر مدعیان مختلف وجود داشتن و اینها می‌خواستن در واقع سیاست به کار ببرن که بگن آقا بسیار ما یه همچین آدمی رو داریم، صفوی سر جاشه، در واقع اون مشروعیت رو به دست بیارن و خودشون زیر نام صفویه به اصطلاح به حکومت ادامه بدن. خب کریم خان بعد از اینکه این توافق انجام شد، حالا کریم خان سپهسالاره، حرکت میکنه به سمت مناطق غرب و جنوب غربی ایران، به سمت خوزستان و خب معنیش هم یه آدمی بودش که آدم مثلا لوتی صفت و مشتی بودش، آدمی بودش که با بزرگواری با دیگران برخورد میکرد، محبوبیتی هم بس خوش دست و پای کرده بود و علی مردان خان سر این قضیه به خود کریم خان هم خیلی
حسادت میکرد وقتی خبر میشنید که آقا مثلا کریم خان رفت فلان جا، مردم اینجوری باش اینجوری خوب برخورد کردن، اینجوری شد اونجوری شد. خیلی سر موضوع به اصطلاح قبطه میخورد و آخر سر هم نتونست جلوی خودش نگه داره و متاسفانه زد ابوالفتح خان رو کور کرد و بعدش هم کشت این بیچاره رو. و کریم خان هم وقتی شنید خیلی ناراحت شد، یه جلسه مشورتی تشکیل داد، بزرگان در واقع زند و بختیاری جمع شدن و با یک لشکر 30,000 نفره در چهارمحال بختیاری با این آقای علی مردان خان درگیر شدن و شکستش دادن. خب بعد دو تا ایل لور معروف ایل باجولبند و بیرانوند که الان هم یکیشون دروازه‌بان تیم ملی هم هستش دیگه. این دو تا ایل هم در واقع خیلی کمک کردن به کریم خان توی پیروز شدن به علی مردان خان. حالا من یه داستان جالبی رو بگم، بد نیست بدونید که زمانی که کریم خان و علی مردان خان اصفهان رو فتح میکنن، در واقع یه سری از همین بختیاری هایی که با علی مردان خان بودن حمله میکنن به خونه یک تاجری که سفیر انگلیس اونجا بوده. من عین متنش رو براتون به اصطلاح براتون میخونم تا با وضع اجتماعی اون زمان ما هم آشنا بشید. متنی که براتون میخونم در واقع اصلش ما کتاب رستم التواریخ هست، ولی شما میتونید در کتاب شاهدبازی در ادبیات فارسی نوشته دکتر سیروس شمیسا این مطلب رو پیدا کنید. یه اشاره راجع به این کتابم بکنم. این کتاب در واقع در مورد وجود رگه هایی از همجنس بازی در ادبیات فارسی هستش. البته بهتر بشه گفت تاریخ همجنس بازی در ایران هستش، اینجوری بهتون بهتر بگم. و دکتر سیروس شمیسا هم استاد ادبیات فارسی دانشگاه تهران بود زمانی که این کتاب رو نوشت و منتشر کرد. فکر کنم دوره دوم خاتمی بود که کتاب چاپ شد و ازش شکایت شد و قاضی مجبورش کرد که کتاب‌هاشو جمع کنه از بازار. ولی خب از کتاب فروشی، از ویترین کتاب فروشی جمع شد، ولی روی کف خیابون‌ها این کتابو میفروختن و خیلی هم میفروختن، به قول به صورت قاچاق منتشر میشدش. و حالا ایدهش این بودش، دکتر سیروس شمیسا چون خوشم متخصصم ادبیات فارسیه، بسیاری از مثلا چیزایی که ما از قرن 4 به بعد تا قرن 12 در مورد معشوق و اینجور چیزا در مورد شاهد صحبت میکنیم، برخلاف تصور عامه در مورد زنان نیست، در مورد پسران زیباست. و حتی میاره چطور که مثلا در ایران شاهد بازی یا همجنسگرایی از کجا رواج پیدا میکنه، چجوری میشه. حتی اشاره میکنه که این قضیه در دوران پیش از اسلام در ایران خیلی منفور بود این قضیه. حتی اشاره میکنه به سقراط، در سقراط فیلسوف یونان باستان میگه این قضیه بین یونانی بسیار رواج داشت. حتی سقراط یک رساله‌ای در این موضوع داره و مثلا در اینکه چقدر این کار خوب و غیر و ذالک، و اشاره میکنه به پادشاه ایران که میگه بله این پارسیان یک شاه مستبدی دارن. حالا چرا مستبد مینامه سقراط؟ به خاطر منظورش داریوش شاهه که میگه این کار رو قدغن کرده و هر کس به این کار مبادرت ورزد داریوش شاه او را به قتل میرساند. بعد اشاره میکنه که یعنی این داستان همجنس بازی از قرن دوم سوم هجری در ایران باب میشه. از کجا باب میشه؟ زمانی که در واقع ایرانیان در منطقه خراسان مسلمان شده بودن، همراه با اعراب شروع میکنن و به مناطق شمال شرقی حمله میکردن، اصطلاحاً غزوه و جهاد انجام میدادن با ترکان شمن پرست، به اسیری میگرفتن، به بردگی میگرفتن. و چون اینها زمانهای زیادی بود توی جنگ بودن و به زنان خودشون دسترسی نداشتن، به همین اسرای خودشون نشون کنن به تجاوز کردن. و این داستان استارت میشه واسه یواش یواش قضیه رو تبدیل به یک اپیدمی. و میاره قشنگ اشاره میکنه که در زمان صفوی ها حتی قاجارها در دربار مثلا اینا افراد رو داشتن در همسر خودشون، رسما و علنا به این پسر بچه ها تجاوز میکردن تا پایان دوره قاجار. اصلا خیلی داستان عجیبی هست باز میکنه. میگه دست ملا گرفته تا کاسب و بازاری و
شاه و گدا این قضیه خیلی رواج داشت و حتی اشاره هم میکنه نهایتا به ایرج میرزا و میگه که بعد از در واقع ظهور رضا شاه که خب وقتی رضا شاه میاد و زنان دوباره وارد جامعه میشن، کم کم این مسئله دوباره در جامعه ایرانی قوه پیدا میکنه و تا حد زیاد جلوش محدود میشه. کتاب جالب است، من پیشنهاد میکنم این کتاب بخونید. بعد روی در این کتاب می‌نویسه در واقع در اثنای در واقع حمله علی مردان خان اینجا میگه که در روز متواریخ از در خانه میرزا مصطفی مصطفی نزدیک به مسجد میرزا حسین شاهکار گذر درمشخان لله‌باشی شاه اسماعیل خلداشیان که اکنون آن مسجد مشهور به مسجد علی می باشد میگذشتم و در آن وقت آن خانه میرزا مصطفی مذکور نشیمن بالیوز انگلیس بود، یعنی سفیر انگلیس اونجا بود و لرهای بسیاری در آنجا هجوم نموده اموال آنجا را به غارت بردند. بالیوز از راه خوف از درخت بالا رفت، او را به ضرب سنگ از درخت به زیر آوردند و چون بالیوز جوانی بود خوش شکل و شمایل و معشوقیت تمام داشت، آن لران بی مروت به زور و ضرب آنقدر با آن دلارام پریسیما وطی دوبار نمودند که در میان خون غوطه‌ور گردید و نزدیک به هلاکت رسید. در آن حالت آشنای در رسید و او را از دست لران رهایی بخشید و تا 1 سال تمام جراحان با مهارت به معالجه او پرداختند تا آن نازنین را صحیح و سالم ساختند. و روی بس همینجا میشه به وضعیت اجتماعی اون زمان ایران هم پی برد که ما در چه موقعیتی قرار داریم. به هر حال کریم خان با لشکر 30,000 نفرش که گفتیم پیروز شد به همین علی مردان خان و علی مردان خان از قدرت به نوعی میشه گفت حذف میشه. درگیری هاش با 2 تا مدعی اصلی شروع میشه، یعنی با هم محمد حسن خان قاجار و هم آزاد خان افغان. خب خیلی جالبه این وسط محمد حسن خان قاجار چندین بار حمله میکنه به اصفهان، یعنی خیلی تلاش داشتن اصفهان و چون اصفهان تا اون زمان هنوزم به نوعی پایتخت و مهمترین شهر کشور محسوب میشه که اصفهان در کنترل رسمی داشته باشن، چون بین کنترل اصفهان به نوعی کنترل ایران هم محسوب میشه و چند بار بین کریم خان و آقا محمد خان ببخشید پدرش محمد حسن خان شهر اصفهان دست به دست میشه و تو این درگیری ها شیراز رو در واقع کریم خان تبدیل میکنه به پایگاه خودش و از همین جاست کم کم شیراز تبدیل میشه به پایتخت خاندان زند. بر روی در یکی از این اثنای درگیری ها به سرانجام موفق میشه کریم خان که به اصطلاح محمد حسن خان رو از اصفهان عقب برونه. محمد حسن خان به شمال میره، خب گیلان و مازندران در اختیار او بود و اینها میان با کمک تیره ای از قاجار که با این طایفه محمد حسن خان مشکل داشتن با اونها به هم میریزن، یعنی با شخصی به اسم محمد حسین خان قاجار دوانلو که از محمد حسن خان متنفر بودن با این به هم تبانی میکنن، شکست میدن محمد حسن خان رو. محمد حسن خان موقعی که میخواسته داشته فرار میکرده در هنگام گذاشتن از یک پل در واقع داخل گل فرو میره و یکی از ملازمان خودش، یکی از همراهان خودش به اسم سبزعلی کرد که به اصطلاح قبلا تطمیع شده بود و بهش به اصطلاح خیانت میشه به محمد حسن خان، سرشون همونجا میبره میفرستن برای کریم خان. کریم خان خیلی متاثر میشه، گریه میکنه تا دستور میده که در واقع با احترام با گلاب بشورن و بفرستن دوباره به همون منده خودش استرآباد تا با همراه با پیکرش به خاک سپرده بشه. ولی خب متاسفانه پسر محمد حسن خان یعنی آقا محمد خان قاجار این جوانمردی رو حداقل با جنازه کریم خان و خاندان زند نکردش، هم به طرز بسیار وحشتناکی لطفعلی خان رو کشت و هم خیلی بی احترامی کرد، یعنی استخونهای کریم خان رو از قبرش در آورد و آوردن در عمارت نگارخانه در
مجموعه کاخ گلستان نزدیک زیرپلی همونجا دفن کردن که آقا محمد خان هر روز که رد میشه از روی در واقع حالا به زعم خودش استخونای کریم خان رد بشه. این قضیه بود تا زمان رضا شاه بزرگ که ایشون دستور داد اولین کاری که انجام داد بعد از اعلام پادشاهیش و کنترل کاخ گلستان و بیرون کردن خاندان قاجار از اون کاخ، اولین کاری که داد نقش قبل کردن و دوباره به اصطلاح کریم خان رو با احترام به همون امارت کلاه فرنگی در شیراز بردن، همونجا دفنش کردن. بر روی با کنار رفتن محمد حسن خان قاجار در واقع کریم خان تنها کسی که میمونه آزادخان بختیاری هستش. آزادخان افغان، من عذر میخوام. آزادخان افغان که گفتم اینجا آمد در آذربایجان رهبران کرد و ترک و ایلات ترک قزلباش و شاهسوند و کرد رو با هم متحد کرد، برای خودش اونجا قدرتی درست کرد و حتی زمانی که اولین رقیب کریم خان یعنی علی مردان خان داشت با کریم خان دست و پنجه نرم میکرد، از آزادخان کمک میخواد و میگه بیا با هم در واقع این کریم خان رو شکست بدیم. حتی از تبریز میاد به سمت کرمانشاه و در اونجا به اصطلاح شکست میخوره از کریم خان. از کریم خان اجازه بازگشت میخواد، میگه آقا من شکست خوردم، اجازه بدید من برگردم. کریم خان اجازه نمیده و اینها دوباره درگیر میشن. این دفعه آزادخان جنگو میبره و برای اینکه در واقع گروهی از کریم خان داشته باشه حمله میکنه به قلعه‌ای به نام پری. قلعه پری در واقع روستایی به اسم روستای پری نزدیک ملایر که بزرگان خاندان زند و مادر کریم خان و تعدادی از زنان خاندان زند داشتن زندگی میکنن. حالا یه پناه بودین قلعه و حمله میکنه، قلعه رو میگیره و مادر کریم خان رو به نوعی گروگان میگیره. مادرش بزرگان ایل زند رو به گروگان میگیره و اینا رو با خودش میبره و اینها تو مسیر فرار میکنن. حالا من داستان خودشو داره. فرار میکنن، تو بروجرد میرسن به کریم خان. بعد به هر حال کریم خان بعد از همین قضیه که ماجرای آزادخان هم تو کریم خان حمله میکنه، این دفعه آزادخان جنگ رو میبازه و پناه میبره به پادشاه گرجستان ایراکلی که به نوعی دامادش هم بود. دامادش هم محسوب میشد. 2 سال پیش ایراکلی بود با احترام کامل در تفلیس. کریم خان بهش میگه که شما برگرد تو همین جا توی دربار من زندگی کن، مهمان ما باش. و اونم چون میشناخته به اصطلاح اون کرامت کریم خان رو میشناخته، بهش باور داشته، قبول میکنه و برمیگرده و تا آخر عمرش هم همونجا توی شیراز زندگی میکرده با خانوادش که بعدش هم 2 سال بعد از مرگ کریم خان با بیماری دیفتری فوت میکنه. اینم رقیب دیگریش بود که دیگه از به اصطلاح حذف میشه از بازی سیاست و آخرین آدمی که جلوش علم میشه جلوی کریم خان فتحعلی خان افشار هستش در ارومیه. خب میدونیم که در کلا ارومیه، شهر ارومیه یکی از پایگاه‌های بزرگ خاندان افشار هستش. هنوزم که هنوزه خیلی از افشاری‌ها در ارومیه دارن زندگی میکنن. بچه‌ای که حالا بچه ارومیه کردن اینو میدونن، خیلی از ارومیه فامیلی افشاری دارن، یعنی میره با نادرشاه افشار در واقع از یک نسب و یک تیره هستن. این فتحعلی خان افشار هم در واقع رو همین حساب مدعی سلطنت میشه که میگه آقا من میخوام در واقع حکومت افشاری رو برگردونم. ایشون هم شکست میخوره و عفو میخوره. کریم خان عفوش میکنه ولی بعدن حالا به خاطر حالا کارهای زشتی که انجام میده خود فک و فامیلاش میگیرن و کورش میکنن. ایشون هم در واقع اینجوری از دور خارج میشه. ولی علیرغم این بزرگمنشی کریم خان یک رفتاری که میشه گفت یک استثناء و خیلی هم عجیبه از کریم خان، این کار رفتار ناجوانمردانه‌ای که با مردم گرجی فریدن انجام میده. مردمی که میدونید این داستان گرجی فریدن رو من بهتون گفتم که شاه عباس در کاخدی که با طهمورث یا تیموراز شاه کاخدی جنگ کرده بود،
این مردم از اونجا برداشت تبعید کرد، آورد نزدیک اصفهان و به اصطلاح منطقه که امروز بهش فریدن میگن، حالا جمهوری اسلامی اسمش گذاشته فریدون شهر، اینجا مستقر میکنه. خب در دوره‌ای که کریم خان هنوز به صورت رسمی خودشو، حالا خب هیچ خودش رو شاه اعلام نکرد، گفت من به اصطلاح نایب السلطنه این صفوی‌ها هستم، یعنی اعلام کرد من وکیل الرعایا هستم و رفت از مردم این منطقه، یعنی رفت که از بختیاری ها خراج بگیره و رسید به این مردم این منطقه، چون مردم گرجی در مرز به اصطلاح بختیاری زندگی میکردن. خب شما باید خراج بدین و به اصطلاح سرباز بدین و خب گرجی گفتن تو کی هستی؟ حقم داشتن. خب ببینید اصلا این وضعیتی هم بوده که خب مثل الان نبوده که خب تلویزیون اینا باشه که هر روزم یه مدعی پیدا میشد دیگه. بعد حالا حین گفتگو و بحث و اینا یه تیری شلیک میشه از سمت گرجی، شلیک میشه گویا به دست کریم خان میخوره، به اسلحه‌اش میخوره. این دوچار خشم عجیب غریبی میشه و کشتار خیلی بدی میکنه. یعنی اون چیزی که حالا هستش از کله مناره ها درست میکنه. حتی یکی صحنه‌های فجیعی که بوده، این تفلکین زنان و دختران گرجی میرفتن از یک حالا مثل کوهی هم بود نزدیک، خودشون از اون بالا پرتاب میکردن پایین که به دست این سربازان در واقع کریم خان نیفتن. خیلی چیز، یعنی هنوز این قضیه توی خاطره گرجی فریدن هستش. یعنی برخلاف اون ذهنیتی که بقیه مردم ایران در مورد کریم خان دارن، مردم گرجی فریدن به خاطر این قضیه خیلی حس منفی دارن. حالا من از کتابی براتون دقیقا نقل میکنم از آقای احمد پناهی سمنانی که ببینید چه ماجرایی رو ایشون اونجا خلق کرده. چشم، اینم براتون تصویرش میذارم حتما. در کتابی داره مثل لطفعلی خان زند، احمد پناهی سمنانی، میگه کشتار مردم سلحشور و مقاوم سیراوی در صفحات لرستان و خوزستان، بعد تو پرانتز می‌نویسه پیدونشهر با هر دو استان مجاور است که فرمان او را مبنی بر دادن سرباز و ملازم رکابی قبول نکردند و در جنگ برابر سران آنها به قتل رسیدند و سرهای آنها را کله منار ساختند و اطفال و زنانشان را اسیر کردند. برخی از زنان نیز خود را از کوه به پایین پرتاب کردند تا به اسارت سربازان خدا مراد خان سردار نظامی کریم خان نیفتند. این در واقع یه لکه‌ای هستش در حکومت کریم خان زند. به هر روی حالا این اگر به عنوان یه نقطه به اصطلاح منفی ما میبینیم توی رفتار اجتماعیش یا سیاست اجتماعیش با مردم تحت حاکمیتش، یه نقطه ضعف کریم خانم در واقع به نوعی میشه گفت بی‌تفاوتیش بود به مسائل بنادر جنوب. یعنی برخلاف نادرشاه که خیلی حساس بود به این قضیه و حتی شروع کرد به اینکه ناوگان ایران رو صاحب ناوگان دریایی کنه، کریم خان به نوعی بی‌تفاوت بود و این بی‌تفاوتش بعدا مشکلات زیادی هم برای خودش درست کرد هم برای مملکت، به خاطر اینکه خلیج فارس تبدیل شد به محل جولان دادن انگلیسی ها، فرانسوی ها و هلندی ها. البته که هلندی اون زمان دیگه برخلاف دوران صفویه دیگه قدرتشون خیلی کمتر شده بود، بیشتر انگلیسی و فرانسوی ها بود، حتی به حدی که این فرانسوی ها میان و در واقع نزدیک بندر عباس کشتی توپدارشون میارن و اون دار و تجاره انگلیسی ها رو به توپ میبندن. سر این قضیه به اصطلاح انگلیسی ها رها میکنن، به خاطر ناامنی میرن به بصره. بعد چند سال بعد کریم خان اینا رو میاره با یه فرمان صادر میکنه آقا باید برگردید. اینها رو برمیگردونه به این دفعه بوشهر، حتی برای که اینا ترغیب بشن، یعنی کمپانی هند شرقی ترغیب بشه که در واقع دفاتر خودش رو در بوشهر باز کنه، به اینها حق تجارت انحصاری رو بهشون میده در بوشهر. خب به خاطر اینکه دولت کریم خان از لحاظ مالی نیاز داشت به مالیات، همین که میخواست
در واقع چرخه تجارت خارجی توی کشورش جریان داشته باشه و این اصرار داشت که اینها رو در واقع وارد کنه به محدوده حکومتی خودش. بصره هم که خب یه شهری هستش که توی کریم خان 2 بار فتح میشه، یک بار توسط برادرش صادق خان و بار دوم. جالب بدونید که علت فتح بصره توسط کریم خان چی هستش. حدوداً بعضی که برای بار دوم انگلیسی ها میان و در ایران مستقر میشن در شهر بوشهر و بعد از چند سال میگن آقا اینجا کلا ناامنه، ما دوباره برمیگردیم به بصره. این به کریم خان خیلی زور میاد، این قضیه خیلی براش قابل تحمل نبود این قضیه. همزمان یه اتفاق میفته، کریم خان در سعی میکرده که توی کردستانی که تحت حاکمیت عثمانی بود نفوذ داشته باشه و با پاشای اونجا هم ارتباطات خوبی زده بود. شخصی به نام عمر پاشا که حاکم بغداد بود میاد و به اصطلاح این پاشای کردستان رو برکنار میکنه که این خیلی برای کریم خان غیر قابل قبول بود این قضیه و شروع میکنه در واقع با عثمانی سر این قضیه درگیر شدن. لشکری رو مجهز میکنه، حمله میکنن و درگیر میشن و در اثنای این درگیر و چیزی که حالا کریم خان درخواست داشت از عثمانی ها میگفته که باید سر این عمر پاشا رو واسه من بیارید. یعنی به عثمانی گفته آقا اگه میخواین جنگ رو تمام کنید این والی بغداد رو باید سرش به من بدید. به هر حال اول در واقع خواهرزاده خودش رو میفرسته، یک جنگی شکل میگیره که خواهرزاده کریم خان به این جنگ با عثمانی ها میره با فردی به اسم علی مراد خان. این علی مراد خان در جنگ با عثمانی در حینی که جنگ شروع میشه مست میشه و عثمانی اینو در حالت مستی میگیرن و لشکر ایران خیلی بد منهزم میشه. بعد عثمانی ها میگن پس میفرستن، سردار مصر رو پس میفرستن. کریم خانم اینقدر عصبانی بوده میخواسته گردن خواهرزاده خودش رو بزنه که داداشش صادق خان مانع میشه. صادق خان مانع میشه و بسیار شفاعتش رو میکنه. این دفعه خود صادق خان میفرستن و خب ایران پیروزی به دست میاره و برای اینکه کریم خان به عثمانی بیشتر فشار بیاره میره به سمت محاصره بصره. با 30,000 نفر در واقع بصره رو محاصره میکنن. بصره هم خب بالاخره واسه عثمانی اهمیت خیلی زیادی داشته، به خاطر جایی بوده که منطقه ورودی دسترسی عثمانی به خلیج فارس بوده. میدونیم که حتی در جنگ ایران و عراق یکی از جایی که ایران بسیار تلاش کرد که فتحش کنه و این اتفاق نیفتاد و حتی عملیات‌های بسیار خونینی هم انجام شد، مثل عملیات کربلای 4 و عملیات کربلای 5 سر همین فتح بصره بود. حتی اون فتح فاو که انجام شد در عملیات ولفجر اگه اشتباه نکنم در واقع پایه‌ای شد برای رفتن به سمت بصره. حتی یکی از بهانه‌های ادامه جنگ هم این بصره بود. یعنی رفسنجانی، اونجا گفته میشه رفسنجانی موسوی، میر حسین موسوی به خمینی گفته بودن که ما حالا اگر نتونستیم صدام رو هم برداریم حداقل بصره رو میگیریم، ما در واقع خفه کردیم صدام با این چیز و این به تمام چیزای ما خواستایی که میخوایم تم میده. و 7 سال اینا جنگ رو طولانی میکنن، از سال 61 ببخشید تا 6 سال، از سال 61 تا 67 و هرگز هم موفق هم نشدن که با دادن صدها هزار کشته هیچ وقت این بصره به دست ایران نیفتاد. بر روی این بصره پرماجرا 13 ماه محاصرهش طول میکشه. عاقبت سلطان عثمانی میبینه که اوضاع داره خراب میشه، یا آقا باش حرف شما، این عمر پاشای بدبخت رو میگیرن سرش رو میزنن، یا این سر خدمت شما، دست از سر ما بردارید. کریم خانم این سفیر عثمانی رو نگه میداره، هی معطل میکنه تا صادق خان کارش انجام بده، تا اونجا رو فتح بکنه و صادق خانم این کار در واقع به آخر موفق میشه،
فتح میکنه به اصطلاح بصره رو، و در اون اثنایی که بصره حالا به هم میریزه 50,000 نفر از یهودیان بصره مهاجرت میکنن به سمت ایران که بیشتر در شیراز و اصفهان اینا مستقر میشن. بیشتر حتی یهودیان شیراز اصالتا مثلا کسانی هستن که در همون دوره کریم خان از بصره به ایران مهاجرت کردن. به هر روی این بصره هم پایان چندان خوشایندی هم برای کریم خان و خاندان زند نداشت، به خاطر اینکه حالا جالبی ایستم اینم یادآوری کنم زمانی که کریم خان بصره رو در محاصره داشت، انگلیسی ها با علم به این که این حمله یک سرش متوجه اوناست، یعنی کریم خان سعی میکنه بصره رو به هم بریزه تا اینا رو وادار کنه که بصره رو ترک کنن و برگردن به ایران، 2 کشتی جنگی هم در اختیار حاکم بصره قرار میدن تا با نیروهای بسیار کریم خان مقابله کنن که اینا از کار پیش نمیبرن و کریم خان بصره رو میگیره. ولی یک دوره میشه که در واقع یک شایعه پیش میاد اواخر عمر کریم خان که به اصطلاح گفته میشه که آقا کریم خان مرده و اونجا مردم بصره سر به شورش میذارن، نماینده کریم خان رو در اونجا میکشن و دوباره بصره بعد از مرگ کریم خان خیلی راحت برمیگرده دست عثمانی ها. به هر حال کریم خان خودش حالا چیزی که تلاش کرد در دوره حالا حکومت خودش، در دوره حدوداً 28 سال حکومت کرد، نسبتاً هم دوره آرامی بود، جنگ خارجی با اون صورت نداشتیم اونجوری که مثلا دوره نادرشاه دوره بسیار پرتنشی است از لحاظ نظامی. تلاش کرد صنایع و بازرگانی رو توسعه بده، روی کارخانجات شیشه‌گری و چینی سازی حتی خیلی تاکید داشت. حالا چیز عجیبی هم درست کردن، داستان عجیبی هم درست کردن تا همین رستم و تواریخ. حالا قبل از شروع برنامه با هم صحبت کردیم در موردش که مثلا یک کسی از طرف از چینی آوردن و کریم خان اینا رو یکی یکی میزد، میشه از نه این واقعیت نداره. کریم خان تلاش کرد در واقع این کارخانه ها رو به خود ایران بیاره و گسترش بده. ولی چیزی که هستش در اون دوره در ایران دیده میشه، ناآگاهی اکثریت مردم ایران، چه مردم عادی چه کسانی که در حکومت بودن، بزرگان حکومتی بودن، نسبت به آن چیزی بود که در جهان در حال رخ دادن بود. یعنی ببینید ما قرن دوره کریم خان، خب کریم خان یعنی اواخر میشه گفتش قرن 18 میلادی هستش، یعنی ما 1751 تا 1779 یه دوره 28 ساله، همون نیمه دوم قرن 18 هستش. خب این دوره دوران انقلاب صنعتی هست در انگلستان و بعد کل اروپا، حداقل اروپای غربی. دوره هستش که ثروت بسیار زیادی از آفریقا و آمریکا لاتین و شرق به سمت اروپا داره سرازیر میشه و هر روز هر ماه اینا دارن قدرت عجیبی دارن دست پیدا میکنن. خب میدونید در همون دوره اینها تجارت برده رو شروع کردن در غرب آفریقا، میلیون برده رو آوردن از غرب آفریقا انتقال دادن به مزارع پنبه و نیشکر در قاره آمریکا. خود محصولات پنبه رو میفرستادن به انگلستان، چون اونجا پارچه بافی صنعتی شد، صنایع نساجی شکل گرفت در انگلستان. همین فاستون به اسم فاستون انگلیس که وارد ایران میشه در دوره قاجار، و از اون طرف هم خب با شرق هم ادویه و چای در واقع اینا تجارت میکردن و بعدها تریاک. و در واقع اروپا هم از لحاظ ثروت و هم از لحاظ تکنولوژی چارنل داشت جلو میرفت. خود انگلستان در همین ایران در سکوت خفا ولی به سرعت داشت شبکه جاسوسیش رو داشت شبکه سازی میکرد در هر شهر و هر ایل، و در واقع داشت کار خودش رو انجام میداد بین روحانیون، بین حالا اقلیت‌های قومی و مذهبی و غیر و ذالک. و خیلی جالبه که مردم ما در خوابن و نمیدونن چی داره اتفاق میفته. یعنی ما
اولین بار بعد از جنگ های ایران و روسیه است که مثل یک سیلی توی گوش ایرانی ها خورده باشه، تازه یه تکونی میخورن، اونم نه همه مردم باز. میشه گفتش این قسمت بالای هرم بالای جامعه است که تازه متوجه میشن که تو دنیا چه خبره. که عباس میرزا که اون زمان سردار سپهسالار ایران بود در جنگ با روسیه، متوجه عمق عقب افتادگی ایران و ایرانی ها میشه و کارهایی را شروع میکنه. من به قسمت قاجار که در واقع میرسیم قشنگ به جزئیاتش رو بهش اشاره میکنم. و از اون زمانه که ما کم کم نهضت روشنفکری در ایران شکل میگیره و افرادی مانند میرزا فتحعلی آخوندزاده ظهور میکنن که درباره ریشه های و علل بدبختی و عقب ماندگی ایرانی صحبت میکنن و در واقع راه تر درمان میدن، راه حل در واقع سعی میکنن نشون بدن. ولی جالبه در همین دوره کریم خان خب میبینیم که هنوز ایرانی ها واقعا نمیدونن چه بلایی سرشون داره میاد. هنوز مردم همین ایلات و قبایل مختلف بر سر قدرت دارن با هم میجنگن و نمیدونن که چه اتفاقی داره در دور برشون داره میفته. به هر حال کریم خان میشه گفتش که در سن 74 سالگی فوت میکنه. در سن 74 سالگی فوت میکنه و اتفاق خیلی عجیب غریبی بعد از مرگش رخ میده. اتفاق بعد از مرگش این هستش که بلافاصله بعد از مرگ بر سر جانشینینش جنگ راه میفته، به حدی که 3 روز جنازه کریم خان رو زمین بود و اطرافگانش داشتن با هم مسلحانه می جنگیدن بر سر اینکه چه کسی شاه باشد. حالا من برای اینکه قضیه شفافتر بشه میخوام صحنه رو براتون بازتر کنم. برادر کریم خان که در بسیار جنگ ها کنارش بود، صادق خان که حتی رفت بصره فتح کرد، عثمانی رو شکست داد. صادق خان در بصره است، داره میاد به سمت شیراز. یه برادر ناتنی داره از مادر یکی به نام زکی خان. زکی خان با علی مراد خان، همونی که مست کرده بود تو جنگ با عثمانی‌ها، اینا با هم همدست میشن که چی؟ که ما بریم پسر کوچک کریم خان که محمد علی خان هست رو اینو شاه کنیم. حالا سر چی؟ چون محمد علی خان داماد زکی خانه. جنازه کریم خان هم همونجا ساخت. بعد عرضم به خدمتون که یه بابایی هم به اسم نظر علی خان میخواد ابوالفتح خان پسر بزرگ کریم خان رو شاه کنه. حالا این نظر علی خان و ابوالفتح خان و شیخ علی خان با هم یه گروه میشن. حالا شیخ علی خان کیه؟ همون سرداری هستش که آقا محمد حسن خان قاجار رو شکست داده. خب اینا با هم یکی میشن و زکی خان و داردستش یه دسته میشن. خب نهایتا این درگیری به اینجا میرسه که اینها داردسته زکی خان این گروه مقابل رو میارن در ارگ کریم خانی، گرفتارشون میکنن، محاصرهشون میکنن و همه رو قتل عام میکنن. شهرام جان، پس یکی از چیزایی که خیلی بر خود من الان سواله اینه که پس این آقا محمد خان قاجار کجا خواجه میشه؟ کی دستور میده مثلا این بلا رو سرش بیارن که انقدر این عقده پیدا میکنه؟ ببین آقا محمد خان قاجار که در واقع توسط افشارها به اصطلاح اخته شد. من حالا تو برنامه قبلم فکر کنم بهش اشاره کردم که چه بلایی سرش اومد. فکر نکنم. بله، آقا محمد خان زمانی که در واقع محمد حسن خان قاجار شکست خورد، در واقع توسط عادلشاه افشار اخته شد. توسط عادلشاه افشار اخته شد، یعنی در اینا گرفتن خانواده محمد حسن خان قاجار رو و اینو اخته کردن. و بعدها کریم خان که در واقع محمد حسن خان قاجار کشته شد، کریم خان آقا محمد خان رو به همراه خانوادهش آورد به
در واقع شیراز پیش خودش نگه داشت. حتی عمه آقا محمد خان در واقع همسر کریم خان بود، ولی آقا محمد خان در واقع کینه زیادی داشت به خاطر که کریم خان پدرش رو کشته بود و از اون طرف افشارها هم خب اینو اخته کرده بودن. آقا محمد خان از هر دو گروه، هم از افشارها و هم از زندیه، با تمام وجود متنفر بود. تمام این مسائل رو هم داشت رصد میکرد، یعنی وضعیت دربار رو داشت میدید و حماقت در واقع سران زندیه که به جای اینکه با هم متحد باشن بر سر قدرت مانند دیدید بعضن حالا در بعضی از خانواده ثروتمند اتفاق میفته، تا پدر میمیره سر این تقسیم مال و منال میفتن به جان هم و اصلا یه اتفاقای عجیب غریبه. حالا دقیقا حالا اینا هم که به هنوز کریم خان سرش رو میذاره زمین، اینا شروع میکنن شمشیر رو هم میکشن و آقا محمد خان به کمک همون عمش فرار میکنه. حالا این زنده دارن همدیگه رو قتل عام میکنن با همون تطبیق عرض کردم. 2 باند شدن، 2 گروه شدن، دور هر کدوم که بچه کریم خان یکی اسمو گرفته. و حتی صادق خان وقتی که میفهمه که ابوالفتح خان اینو گذاشتن کنار، میگه که آقا جون من به شیراز حمله میکنم. زکی خان برمیگرده میگه که زن و بچه همه کست اینجا و نه تنها تو، هر کسی دیگری در واقع بخواد به اصطلاح جلوی محمد علی خان رو بگیره، کسی که ما انتخابش کردیم، زن و بچه شما میکشیم، به نوعی گروگانگیری میکنن. آقا محمد خان از فرصت پیدا میکنه، از فرصت استفاده میکنه، فرار میکنه میره. و زکی خان برادر کریم خان، علی مراد خان همون سردار مست خواهرزاده کریم خان رو میگه برو دنبالش، این داره میره استرآباد که به اصطلاح ایل و تبار خوش جمع کنه بیاره بالا سر ما، برو دنبالش. و اینا میدونستن آقا محمد خان چه خصوصیت و شخصیتش رو میدونستن، چون آقا محمد خان شخصا بسیار آدم باهوشی بود، در این حال بسیار بیرحم و کینه‌جو. اینا رو دیده بودن، یعنی میشناختنش. و علی مراد خان تا میره به اصفهان میرسه، تو خود اصفهان طغیان میکنه، میگه اصلا حاکم منم، نه اون به اصطلاح پسر کریم خان. زکی خان اینو فرستاده بود که بره مثلا اونو آقا محمد خان رو بگیره که مثلا یه رهبر شورشی شکل نگیره. دیدی خودش رو رهبر شورش. زکی خان لشکر از شیراز ور میداره، میاد نزدیک اصفهان و به اصطلاح در یک روستایی به نام ایزدخواست خود لشکریان زکی خان رو میکشن. این از زکی خان. خب از اون طرف هم صادق خان علی مراد خان برمیگرده. حالا ببخشید علی مراد خان تو اصفهانه، زکی خان دیگه داستانش تمامه. صادق خان حالا دیده که شهر خلوت شده، زکی خان رفته بیرون، علی مراد بیرونه، میاد وارد از فرصت استفاده میکنه، میاد شیراز رو میگیره. علی مراد که زده اون رقیبش از بین برده زکی خان رو، برمیگرده میاد شیراز رو فتح میکنه. صادق خان برادر کریم خان رو میگیره، تمام خاندانش رو قتل عام میکنه به جز یک پسر، اونم به اسم جعفر خان. این جعفر خان کیه؟ کسی که پسرش میشه لطفعلی خان، لطفعلی خان زند. یعنی برخلاف چیزی که تصوری که عامه دارن، فکر میکنن لطفعلی خان پسر کریم خانه. لطفعلی خان در واقع نوه برادر کریم خانه، یعنی صادق خان برادر کریم خانه، جعفر خان پسر صادق خانه، لطفعلی خان پسر جعفر خان و نوه صادق خانه. و اون دلاوری و شجاعتش هم به نوعی به پدر بزرگش به صادق خان در واقع رفته بود. خب حالا آقا محمد خان هم میرسه به شمال، میرسه در واقع ایل اشاقی باش و ایوخاری باش رو با هم متحد میکنه و خیلی سریع کار رو شروع میکنه. مشخصه این از قبل ارتباطات داشته، به دبستان داشته، یعنی اینا با هم آماده بودن که آقا مثلا کریم خان سرشو گذاشت زمین، ما
شروع میکنیم. مثل الان که در تهران این حضرات فرماندهان سپاه دارن آماده میشن که اون زمان که به اصطلاح حضرت آقا سرش گذاشت زمین، ما چیکار میکنیم؟ ما ایران رو میکشیم بالا. از اون طرف هم اصلاح طلب رو دارن برنامه‌ریزی میکنن. آره آقا سرش گذاشت زمین، ما چطوری به کمک خارجی ها یه شورشی در تهران راه میندازیم و ما ایران رو میگیریم دستمون. حالا دقیقا هم این آقا محمد خان همچین داستانی داشته. آقا محمد خان هم در واقع میاد و سری مازندران رو میگیره، گیلان رو میگیره و علی مراد خان که حالا از خیالش از بقیه راحت شده، زکی خان که کشته شد، صادق خان هم که اصلا قتل عامشون کرده، میره به قصد سرکوب آقا محمد خان. بعد حالا جعفر خان تنها پسر صادق خان که زنده مونده میاد از این غیبت علی مراد خان استفاده میکنه، شیرازم میگیره، اصفهانم میگیره. علی مراد خان میخواد برگرده با این درگیر بشه توی مورچه خورد اصفهان، همون جایی که نادرشاه با اشرف افغان درگیر شد و شکستش شد و اصفهان آزاد کرد، تو همونجا میمیره. و به اصطلاح آقا محمد خانم از وضعیت استفاده میکنه و اصفهان رو میگیره و جعفر خانم مجبور میشه عقب نشینی کنه و فرار کنه به سمت شیراز. یه کمی پیچیده شد، اینا از بس این اونو کشته، اون اینو کشته، اینو کشته، ولی خب دقیقا نشون میده چطوری یک خاندانی به خاطر طمع و حالا نمیدونم اسمش چی گذاشت، حماقت، خیانت، خودشون همدیگه از بین میبرن و خیلی راحت آقا محمد خان میاد و با آخرین بازمانده اینا و لطفعلی خان رو میشه. حالا من در برنامه بعد یکی داستان از پر از آب چشم بهتون میگم که چه بلایی بر سر لطفعلی خان میاد. ولی چیزی که حالا در این قضیه مشهوده، وقتی ما داستان تاریخ رو ورق میزنیم، تاریخ اون دوره کشورمون رو، مال همین 200 سال 250 سال پیش، چیزی که افشین جان دیده میشه خیلی پررنگه. اول میخوام از خودت بپرسم چه چیزی رو میبینی تو این وسط خیلی به عنوان در واقع که عنصر منفی توی جامعه ما یا حداقل توی قدرتمندان ناآگاهی جامعه به ما؟ نظر من، بیسوادی و ناآگاهی و اینکه مردم واقعا نمیبینن که این پیایند این اتفاقات چه برای خودشون چیه و همینجوری دارن نظاره‌گرن، دارن نگاه میکنن. شاید هم نمیتونستن کاری بکنن، ولی من فکر میکنم که البته میشه گفت ناآگاه بوده نمیتونستن جامعه. کاری کنن. شاید نمیتونستن کاری بکنن. ببینید چون اون زمان به نوعی قدرت اصلی، قدرت نظامی در دست ایلات بود، ایلات و عشایر بود. بگید یکی از دلایلی که رضا شاه خیلی حساس بود به این قضیه ایلات و عشایر همین قضیه بود. یعنی بلافاصله بعد از قدرت دست میگیره یک سیاستی روش درش پیش میگیره، بهش میگن تخت قاپو کردن، که حالا هنوزم میبینیم بعضی از این روشنفکران قشقایی یا بختیاری میگن آقا این به ما ظلم کرد، الک بلک کرد. داستانش همین بود، چون اینا همه اسلحه داشتن، مسلح بودن و تا اراده میکردن حکومت رو زیر رو میکردن. برای همینم تمام ایلات قشقایی رو بختیاری رو سعی کرد یک جانشین کنه، حالا چه در شهرها چه در روستاها جا داد، هم ایلات قشقایی رو هم بختیاری رو، حتی ایل سنجابی رو که میدونیم حتی آخرین در واقع سردار، یه اسم قشنگیش متاسفانه یادم رفته، سردار چشی سنجابی بهش میگن، که این بزرگ ایل سنجابی بود، اینو میاره با احترام در تهران نگه میداره. برادرزادش که همین کریم سنجابیه، جزو همون 100 نفری هستی که میرن فرانسه با همین مهدی بازرگان و صحابه اینا. آقا دکتر حقوقش رو میگیره برمیگرده و بعد هم که دیدیم چه افتضاحی به پا کرد در سال 57 همین آقای کریم سنجابی و باعث در واقع به نظر من باعث شرم همه خاندان سنجابی هستش. به هر حال یک علتش میگم این حساس بود رضا شاه به قضیه ایلات عشایر همین بود، قدرت نظامی دست این هاست و اینا متاسفانه چیزی به جز اون محدود ایلی خودشون نمیبینن. آقا ایل باید در قدرت باشه، حتی این خاندان زندم حتی اونم رعایت نمیکنن. یعنی نمیگم آقا اوکی قدرت دست ماست، یعنی حداقل این
در بین حداقل آقا محمد خان و اطرافیانش این هوشمندی بود که آقا حداقل مملکت ایران رو کل قاجارها بگیرن. ولی اینا اینقدر در واقع ناآگاه و نادان بودن که آقا ما وقتی داریم در حالی که ابرقدرت‌های خارجی تو خلیج فارس کشتیشون داره میره میاد، روسا دارن قدرتمند هر روز دارن بیشتر قدرت میگیرن. با یادمون نره زمانی که داره اتفاقا میفته در روسیه قدرتمندترین در واقع شاهان تاریخ روسیه یه خانمی است به اسم یکاترینا. یکاترینا یک موجود بسیار عجیب غریبی است. یکاترینا یک زن آلمانی است، همسر تزار روس میشه با در واقع تبانی با وزیر و اینا تزار رو میکشه و خودش به عنوان ملکه اختیار روسیه رو کامل میگیره دستش و موجود است بسیار سیاس، بسیار شهوتران. یعنی سن پترزبورگ رو آباد کرده بود اصطلاحاً، از وزیر بگیر تا ژنرال غیر و ذالک به کسی بله نمیگفتش، ولی در این حال بسیار بی‌رحم. لهستان رو، اوکراین رو، یعنی کسی که روسیه رو تبدیل به روسیه امروز میکنه همین خانومه. البته اسم آلمانی چیز دیگری است، اسم روسیش یکاتریناست که حالا توی ادبیات ایران بهش میگن کاترین کبیر. و با سرعت هم به سمت جنوب میاد، یعنی به سمت قفقاز میاد. شما میکنید یه همچین موج اخبار 100% به ایران داره میرسه. جوری نیست روسیه همسایه ماست و دیدیم که در زمان نادرشاه ایران تا آستانه جنگ با روسا رفت. در زمان صفویه چه استحکاکی با ایران و روس شکل گرفت، ولی با بدون توجه به تمام خطرها عثمانی هم که سر جای خودشه مثل همیشه و اینها شروع میکنن برادر و برادرزاده شمشیر میکشن با شمشیر میفتن به جان هم. و واقعش رو بهت بگم افشین جان، با تمام حالا ما نگاه منفی که با آقا محمد خان داریم به خاطر اون رفتارهای سبوانش که داریم، واقعش رو بگیم اگر فردی مانند آقا محمد خان نبود حقیقتا من فکر کنم ایرانی هم وجود نداشت با این وضعی که ایران داشت پیش میرفت. همین داستانی که واسهتون بهتون گفتم که در یک فاصله زمانی کوتاه چطوری اینها هم دیگر رو دارن از بین میبرن، من گمان نمی کنم ایرانی هم باقی میموند تو اون شرایط. برای یه چیزی که من خیلی پررنگ میبینم در فضای سیاسی و نظامی آن دوران که متاسفانه ادامه پیدا کرده و هنوزم وجود داره، افشین جان، خیانته. حالا من داستان لطفعلی خانم که بهتون بگم در برنامه بعدی اصلا شوکه میشید که خیانت پشت خیانت، یعنی آدم فروشی. خیلی راحت آقا مثلا این لطفعلی خانو بهش کمک نکنیم، چرا؟ چون مثلا آقا محمد خان خیلی قویه، مثلا اگر ما کمکی بکنیم از ما خشم میگیره، پدر ما رو در میاره. به راحتی دروازه رو به روی لطفعلی خان میبندن، به راحتی دورش میکنن، محاصرش میکنن، دست بسته به آقا محمد خان تسلیمش میکنن. اصلا باور نکردن این داستان لطفعلی خان. داستانش خیلی کوتاست ولی بسیار تلخ و اندوهباره. و ما میبینیم همین رفتار رو ما دقیقاً به شکلی دیگه، به شکل مدرن سال 57 میبینیم. یعنی ما یک چه در میان نظامیان چه در میان به اصطلاح سیاسیون قطار افراد خائن رو میبینیم، از سپهبد ناصر مقدم، نمیدونم حسین فردوس، ارتشبد قره‌باقی و غیر ذالک که خیلی قشنگ پیچ و مهره این مملکت اینجوری باز کردن و مملکت رو در واقع دو دستی تحویل خمینیون دار دسته شدن و این فاجعه که هنوز هم ما نتونستیم ازش در واقع رها بشیم و خلاص بشیم. همون داستان داره تکرار میشه، همین خیانت. هنوز ما درون اون فاجعه هستیم، یه فاجعه‌ای که برای نابودی ایران رقم خورده و ما هنوز توی اون فاجعه هستیم و ببینید و در حقیقت خمینی قدرت به دست نگرفت. ببینید سرویس‌های امنیتی خارجی قدرت به دست گرفتن و هنوز هم همونا دارن میچرخونن ایران رو و این آخوندها یه شبح هستن که به کمک این شبح این یه عروسک خیمه شب بازیه که حواس مردم پرت کرده که فکر کنن که آره مثلا یه آخوند داره ایران میچرخونه، مثلا بالاخره یه ایرانیه داره این کار میکنه، ولی این نیست.
ایران داره وسیله کمپانی‌های خارجی به کمک سرویس‌های امنیتی خارجی اصلا این آخوندها سر کار اومدن در 57 و هنوز هم همینجوری ادامه داره و از در حقیقت ناآگاهی و بلاهت یه سری آدم فرصت طلب دارن استفاده میکنن تا این اتفاق بیفته و همینجوری ادامه پیدا کرده تا الان و حالا این یه قصه درازیه. جان ببین سرویس امنیت خارجی وقتی صحبتشو میکنیم، ببین به نظر من خب همیشه ببین اصلا در مورد انسان صحبت میکنم، یک کمی حالت قضیه رو فلسفی در دنبال کنیم. بله. انسان یه قسمت وجود شره، میدونی اصلا بدترین، من نمیدونم چه به انسان میگن اشرف مخلوقات واقعا. ببخشید من اینجوری میگم پلشترین موجود آفرینش میتونه باشه دیگه. بله میتونه باشه. ببین الان با طبیعت چیکار کرده، با حیوانش چیکار کرده. بله. تنها گونه آفرینش هستش که برای هم نوع خودش تله میذاره. هیچ حیوانی به حیوان دیگه این کار نمیکنه و وقتی قدرتش بیشتر میشه، طمعش بیشتر میشه و میخواد بر همه مسلط بشه. شما در قدرتمندترین حیوان شیر همیشه اخلاقش اینه، حتی قدرتمندترین شیر یه سری جفت برای خودش میگیره، یه محدوده‌ای برای خودش مشخص میکنه، دیگه با شیرای دیگه کاری نداره. نمیگه آقا همه باید در خدمت من باشن، من همه رو باید، نه این کار نمیکنه. حتی قدرتمندترین شیر هم این کار نمیکنه. ولی این ذات انسان متاسفانه ما تو تاریخ میبینیم. حالا این یه زمان در مصر باستان بوده، یه زمان در روم باستان بوده، الان هم در غرب هستش. موجوداتی هستن به اسمای مختلف که میخوان آقا بر دنیا مسلط باشن. حالا اشاره کردم دیگه، گفتم تو قرن 18 چیکار میکردن، تجارت برده، کشتار سرخپوستا و به هر قیمت. خب ولی یک بحثی هستش، اگر ما خودمون جامعهمون باگ نداشته باشه، ما بشینیم واقعا بریم صحبت کنیم. خب همون دیگه. ببین این باگه همون ناآگاهی و بیسوادیه. جامعه‌ای که فقط اینه، فقط ببین من اینو میخوام بگم، ارتشبد قره‌باغی و همچنین ارتشبد فردوس هر دو در بالاترین لول تحصیلاتی. آخه تحصیلات، ببین تحصیلات فقط یاد گرفتن فرمول ریاضی و علوم طبیعی نیست. تحصیلات همین یاد گرفتن فرهنگه. ببین ما در فردوسی رو داریم و شاهنامه. در شاهنامه قشنگ داره نشون میده به ما که چه جوری یه آدم میتونه بشه ضحاک و این همچین بلایی به سر کشور بیاره و چه جوری فریدونی به وجود میاد، از دل فرهنگ میاد بیرون و میتونه این دوران ضحاکی رو به پایان برسونه و میتونه ضحاک رو شکست بده. فریدون یه آدم نیست، فریدون یه نوع تفکره، یه فرهنگی که میاد این کارو میکنه و این سوادی که من میگم همون فرهنگه، ناآشنایی با فرهنگ. شما ببینید در همون دوران گذشته چقدر آموزش بود برای فرهنگ. یعنی ببین مردم انقدری که با اسلام و آخوند آشنا میشدن، با فرهنگ ایران انقدر آشنا نبودن و نشدن و اتفاقا بزرگترین ضربه هم از همینجا خوردیم. برای همین که یه دفعه خمینی رفت تو ماه، مردم خمینی رو تو ماه دیدن، البته به کمک BBC لندن و اون ژنرال هایی که خیانت کردن همشون از طریق سرویس های امنیتی این اتفاق افتاد. ذره ذره در طی 20 سال این مهرها پخته شدن، آماده شدن، به قدرت رسیدن و به موقع هم کارشون رو انجام دادن و خودشون هم نمیدونستن دارن چه خیانتی میکنن. یعنی شاید خودشون هم موقع چشم اندازی نداشتن. مثلا همین مقدمی که گفتی، خب مقدم فکر میکرد که خودش مثلا میشه رئیس جمهوری چیزی میشه، ولی بلافاصله 57 اعدام شد. اگه میدونست که قراره اعدام بشه نمیکرد این کارو، یا قره‌باغی فرار کرد. در زندان اوین که خب اینو با تیمسار، ببخشید من شکر کلماتون اومدم. این وقتی که توی زندان اوین به همبند بود با تیمسار نصیری و تیمسار پاکروان، خب بند خدا نصیری رو اینقدر ضربه زده بودن به سرش که اصلا مشاش از دست داده بودن. ولی پاکروان برمیگرده میگه که آره تو این کارا رو کردی تو هم میکشن. بعد میگه نه من رابطه دارم فلان بهمان بهشتی بازرگان اله بله، نه منو نمیکشن. حتی تا اون لحظه که میبرنش پای چوبه اعدام که میخوام ببندش، باورش نمیشه. داد بیداد میاد آقا فلان تماس بگیر. بهمان میگه چه تماسی؟ و
به جزای خیانتش رسید. ولی یه بحثی هستش. ببینید ما سال 1120 که حمله میکنن متفقین به ایران، یه تصویر بسیار زشتی هستش از ورود سربازان انگلیسی به آبادان و این مردم میگیرن این سربازان انگلیسی مثل ناجی به بالا پرتاب میکنن. خب حالا این رضا شاه چیکار کرده با اینا؟ مگه چه جنایتی در حق کرده؟ فقط بهشون گفته آقا مثلا چون حجاب رو وردارید و مثلا عزادارین مثلا نکنید، این شده شمر اینجا واسه این مردم. یعنی مردم حاضرن به خاطر چنین قضیه‌ای سرباز انگلیسی رو مثل قهرمان بندازن بالا. این اتفاق چه سالی میفته؟ 1120 به میلادی میشه 1940 41. 4 سال بعدش در ژاپن آمریکا 2 تا بمب اتم میندازه، ژاپن تسلیم میشه، میاد رو کشتی، در واقع ژاپن اعلام چیز میکنه، در واقع تسلیم میشه که آقا ما جنگ رو واگذار میکنیم و آمریکا یه لیست میده که آقا این ژنرال باید اعدام بشن و بهمان بشن. امپراتور هیروهیتو هم باید برکنار بشه. طبق معمول میخواستن جمهوری بیارن اونجا. بعد صدها هزار نفر از مردم ژاپن، از بالاترین ژنرال ها تا مردم عادی، که وقتی میشنون که امپراتور تسلیم شده و قصد برکناری داره، خودشونو میکشن و یک بسیج 9 میلیونی شکل میگیره. بسیج 9 میلیونی برای جنگ با آمریکا. برای جنگ آمریکا میگه آقا من که نمیتونم همه رو بمب اتم بزنم که، کوتاه میاد، کنار میاد. و دیدیم اون مردم چجوری با هم، یعنی اون مردم فرهنگشون و پادشاهی رو حفظ کردن. حالا هیروهیتو که فرشته نبود که، هیروهیتو شما این چی کارا کرده، چه بله سر مردم چین آورده. خب همین ببین دقیقاً شهرام جان این دقیقاً برمیگرده به هم. این نتیجه مثلا 10 سال 20 سال آموزش نیست، این نتیجه چند قرن آموزش ممتد و جا افتادن این فرهنگ. ما به جای اون فرهنگ آخوندها رو از همون دوران دیگه تو گفتیم الان داستان دیگه، از زمان صفویه چجوری آخوندها وارد ایران شدن و چجوری سوار مردم ایران شدن، از نظر آموزشی، از نظر اینکه تفکرات مردم کجاست و چجوری جوگیر میشن. خب همین تو میگی سرباز انگلیسی رو مینداختن و با سیل جمعیت گرفتن به احمدی نژاد رأی دادن و احمدی نژاد رو مثلا فکر میکنن که آدم بزرگ و مهمیه و هنوز یه عده‌ای مثلا دفعه گرفتار این میشن. این به خاطر همون تربیت آخوندیه. هنوز از همونجا ما داریم صدمه میخوریم و این یعنی نقش فرهنگ، واقعا فرهنگی که میتونه ما رو نجات بده. اینو به قشنگی و زیبایی فردوسی تو داستان ضحاک و فریدون داره میگه که فرهنگ چقدر نقش داره، چی کار میتونه بکنه فرهنگ با یک جامعه و با یک ملت، با یک کشور. اینه که ما الان خوشبختانه داریم الان شاهد این هستیم که داره برمیگرده، فرهنگ ایرانی داره برمیگرده، مردم دارن آشنا میشن با ریشه های تاریخی و فرهنگی خودشون و یواش یواش دارن بیدار میشن و وقتی که جامعه این به این فرهنگ برسه دیگه ضد ضربه میشه، دیگه میشه یه سپر، واقعا یه سپر نفوذناپذیره که حفظ میکنه مردم هم کشور رو حفظ خواهد کرد با امید اون روز. ولی من یک سوالی دارم. ما اشاره کردیم به آبادان 1120، همین الانش مثلا همین برنامه که ما آماده میکنیم، حالا تو کامنت هم که میبینید توی یوتیوب شما میتونید ببینید. خب ما اینجا اومدیم گفتیم آقا مثلا عثمانی‌ها با فکت گذاشتیم، با سند گفتیم، حتی سند خود عثمانیه که آقا در فلان تاریخ در زمان سلطان سلیمان آمدن تجاوز کردن به همون زنان دختران تبریز، به بردگی بردن. شما میتونم این کامنت ها مثلا بنویسن آقا نه اصلا به شما ربطی نداره، آقا ما ترکیم و یعنی یه جورای تایید میکنه، آقا دستش درد نکنه. خب نه اونا ببین شهرام جان این کامنت هایی که خب یه بخش زیادش ارتش سایبریه، آدم معمولی هر کسی نمیاد کامنت بنویسه. یه بخش زیادی از کامنت هایی هستن که پول میگیرن که بیان کامنت بنویسن و مشخص هم از چی قراره بنویسن. یه بخش زیادی از کامنت های همینه. من 10 سال دیگه تو این فضای مجازی دارم فعالیت میکنم، میبینم حتی اکانت های پرفالوور دیگه الان در یواش یواش
چیزاشون در میاد، داره رو میشه این اکانت که مثلا این مال اکانت وزارت اطلاعات، این نمیدونم به کجا وصله، اینجوریه. یعنی میخوام بگم که خیلی رو اونا نمیشه حساب کرد. بعد بریم به کف جامعه ببینیم مردم چجوریه. به نظر من این برنامه‌ها و این دانش خالصی که به مردم داده میشه بدون طرفداری یا بدون برنامه ریزی، برنامه اینی که مردم آگاه بکنیم. این آگاهی اثر داره و کسی که آگاه میشه دیگه ناآگاه نمیشه. یعنی یه جاده یه طرف است. وقتی یه کسی یه چیزی یاد میگیره و آگاه میشه، ذهنش روشن میشه، دیگه تاریک نمیشه و خوشبخت حال داریم میریم دیگه. من فکر میکنم دیگه جواب میده، نتیجه میده. خیلی خوشبینم من به این امید موضوع. خدا. بله. من آنچین امیدوارم. سپاسگزارم. ممنونم ازت که این بحثم مطرح کردی. خیلی ممنون. تا ایداری بعد. سپاسگزارم. قربونت برم. سپاسگزارم. خدا نگهدارش. بدرود. بدرود.